دوستان نازنینم یاشار هستم و شما چنل آرتیم یاش تریدر رو دارید میبینید، دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس. امیدوارم از هر جای این کره خاکی تصویر من میبینید حال دلتون عالی باشه و از هم مهمتر صحیح و سالم باشه. و آرزو میکنم اگر گیروگیری هم تو زندگیتون دارید و حال دلتون خوب نیست، هر چه سریعتر به کمک خدای مهربون حال دلتون عالی باشه، چون تو لیاقت آرامش توی قلب و روحت رو داری. قبل اینکه بریم شرایط واجد شرایط بودن برای دریافت ایردراپ راکی ربیت رو مورد بررسی قرار بدیم، یه چند تا سوال رو اینجا شفاف جواب داده، بریم یه نگاهی بهش بندازیم، بعد داخل خود ربات هم اینا رو ما مورد بررسی قرار میدیم. خیلی ها سوال کردن خب چقدر ایردراپ در واقع قرار دریافت بکنیم. کامل گفته که اینجا توضیح داده، گفته بستگی داره که اون توتال ارنتون چقدر باشه که داخل ربات به شما نشون میدم. اما گفته اگر شما همین امروز هم اگه بتونید شروع بکنید به فعالیت، تقریبا به اندازه 1 تن، یعنی همون یه 5-6 دلاری شما دریافت خواهی کرد. یعنی مینیمم دریافت شما انقدر خواهد بود که همین امروز هم اگه فعالیت بکنید این مقدار به شما پرداخت خواهد شد. گفته که شما چرا نتورک فی رو همین الان دارید میخواید، بدون که در واقع ایردراپ استارت بخوره پیشا پیش دارید فی رو دریافت میکنید. خب سوال تقریبا منطقیه و جواب منطقی هم در مقابلش داده شده. گفته که شبکه تون در هنگام برداشت احتمالاً بسیار کند بشه، مثل اتفاقی که برای داگز افتاد. گفته که ما از الان داریم این در واقع کالکت میکنیم اون میزان فی رو و موقع ایردراپ دچار این مشکل نشیم. خودتون یادتون هست دیگه برای داگز همین اتفاق افتاد، نهایتاً مجبور شد حتی فریش بکنه و بچه ها بتونن برداشت بکنن. بعد گفته که چه اتفاقی میفته اگر ما اون 3 مرحله رو انجام ندیم. میگه توکن های شما میسوزه. و سوال آخر خیلی مهمه، گفته که اونایی که به تلگرام جوین نشدن آیا حتما ما بایستی جوین بشیم؟ گفته آپشنال هست، یعنی که حتما جوین شدنش جزء واجبات نیست، یعنی جزء ضروریات نیست که حتما بتونید در واقع انجام بشه. و سوال آخر گفته که بعد ایردراپ چه اتفاقی قرار بیفته. گفته که ما قرار تبدیل بشیم یک پلتفرم پلی تو ارن، یعنی که بازی بکنید و ارن کنید، یعنی میک مانی داشته باشید. گفته که یک مینی گیم رو قرار به شما در واقع معرفی بکنیم، حالا به صورت یک پلتفرم جداست یا روی همین ربات هست، ببینیم چه اتفاقی خواهد افتاد. گفته که سوال آخرم خیلی سوال مهمیه و گفته که ما چه موقعی میتونیم کل ایردراپ رو دریافت بکنیم. گفته که با شما نصفش رو، یعنی 50% رو روز TGE دریافت میکنید و 50% بقیهش رو گفته در 5 ماه آینده با بازی کردن و اینا میتونید در واقع آنلاک بکنید و دریافت بکنید. اما بریم داخل خود راکی ربیت که ببینیم به چه صورت بایستی کیف پولمون رو اتصال بدیم و به چه صورت خواهد بود. این پایین یه آپشنی اضافه شده، گفته که تا 3 روز شما فرصت دارید که اون 3 تا تسکی که باید انجام بدید و واجد شرایط باشید برای دریافت راکی ربیت. اول اینکه سوالی که تو یکی از اون سوالا خیلی مهم بود، گفته بود که توتال ارن. خیلی از بچه‌ها میگن توتال ارن کجاست؟ خب راحت دیگه اینجا مشخصه دیگه، توتال ارن کاملا مشخصه که شما چقدر ارن کردید. توی همستر هم این نکته رو من اشاره کردم، اون کالکت کوین هستش، اونجا کالکت کوین هستش تو قسمت اچیومنت، اینجا توتال ارن هستش. یه نکته دیگه هم اضافه بکنم، خیلی از دوستان میگن که آیا ما ارزش اینو داریم که تون بدیم و برداشت بکنیم؟ همونطور که تو قسمت سوالات اشاره کرد، گفته بود که شما اگه همین امروز هم ثبت نام کرده باشید حداقل 1 تن رو دریافت خواهید کرد. بنابراین من فکر میکنم اگر تازه فعالیت رو شروع کردید، به نظر من خیلی عقلانی نیست شما 1 تن بدید دوباره 1 تن بگیری. خب این چه کاری اصلا، چه فایده‌ای داره؟ اما اونایی که خب به نظر من فعالیت خیلی خوبی کردن و توتال ارنشون
به نظر من بالای 200 میلیون یا حداقل بالای 100 میلیون هست، من فکر میکنم بیارزه که این کار رو بکنید. ما یه نکته‌ای توی دنیای ترید یا اصلا کلا تو دنیای معامله گری یا هر کاری که با پول و سرمایه گذاری در ارتباطه، یک آیتمی داریم به نام ریسک به ریوارد. یعنی شما یه ریسکی رو میکنی، قراره که بابت اون ریسک یک ریواردی دریافت بکنی. اگه شما قراره اینجا 1 تن بیاید ریسک بکنید و دوباره 1 تن دریافت بکنید، خیلی چیز قشنگی نیست. پس دوستانی که تازه شروع کردن خیلی جالب نمیتونه باشه. اما اونایی که به نظر من بین بالای حداقل 100 میلیون سکه، 100 میلیون هم چیز خیلی زیادی هم نیستا، باید بسنجید ببینید واقعا ریسک به ریواردش میارزه یا نه. اما با توجه به که خب صرافی‌های زیادی هم ازش حمایت کردن، خب صرافی مکسی هست، بینگیکس هست، بیتگیت هست، اینا همه پشت سرش هستن، بعید به نظر میرسه که بخواد یه حرکت مشکوکی انجام بده. و اون سوالی هم که چرا داره زودتر دریافت میکنه، جواب منطقی هم داده، چون که توی داگز این اتفاق افتاد و شبکه بسیار شلوغ شد و حتی خود شبکه تون هم دچار مشکل شد و دیدید که آخر سر مجبور شد رایگانش بکنه. اما خب این قسمت توتال ارن که به شما نشون دادیم. این قسمت پایین گفته 3 روز و 8 ساعت دیگه، یعنی شما 3 روز دیگه فرصت دارید فقط این کار رو انجام بدید و سعی کنید که اگر تعداد سکه‌های زیادی رو در واقع ماین کردین، حتما این قسمت رو انجام بدید. ببینید 3 تا کاره. یکی اینکه کانکت ولته که همون تونکیپرتون رو متصل میکنید. این چنلشه که خودش گفت آپشناله، یعنی اینکه ضرورت نداره که حتما این کار رو انجام بدید. خودش گفته آپشناله. اگه نتونستید سابسکرایب بکنید به خاطر محدودیت هایی که شماره‌های ایران دارند یا فیلتر شکنتون خیلی جالب نیست، خیلی مهم نیست. اما قسمت ترانزکشنی که برای تون اتفاق میفته، ببینید به 2 حالت میتونید انجام بدید. به حالت منوئلی داره که شما اینو اگه فعال بکنید یه شو ادرس اینجا میزنه، ببینید شو ادرس میزنه، یه آدرسی به شما میده، شما اون آدرس رو کپی میکنی، بعد میری داخل تونکیپ. ببینید اینا، ببینید من خارج شدم، یه بار دیگه بریم اینجا. ببینید اگر اینو فعال نکنید، این استارت رو بزنید، این مستقیم خودش وصل میشه به تونکیپر. اصلا لازم نیست که دیگه آدرسی کپی بکنیم و یا هر چیز دیگه. من قبل اینکه اینو انجام بدم، اما اگر اینو فعالش بکنید یه شو آدرس میده، یعنی یه آدرسی به شما میده، شما برید داخل تونکیپر و این مبلغ رو در واقع پرداخت بکنید. قسمت سند، ببینید دوستان حواستون هم باشه، هم آدرس داره هم ممو داره، یعنی این دوتا رو هر دو رو باید کپی بکنید. حالا داخل تونکیپر من به شما نشون میدم اگه میخواید دستی انجام بدید، اگه این موقع کیف پولتون متصل نشد به هر دلیلی. ولی خب بازم بهترین کار اینه که شما از حالت اتوماتیک استفاده بکنید، یعنی تونکیپرتون رو اینجا اتصال بدید و استارت رو بزنید و کانفرم بکنید ترانزکشن در تونکیپر. باید صبر بکنید که تونکیپرتون باز بشه. احتمالاً اینجا باز شده. ببینید اینجا میاد داخل تونکیپر، میاد همچی چیزی کانفرمی برای شما میاد. شما این اسلاید رو انجام میدی و رمز از شما میخواد یا اثر انگشت از شما خواهد خواست و این دان میشه و اینجا این بالا بایستی کانفرم بشه و تقریبا هم همون نیم تن رو از شما برای من که نیم تن بود و نیم تن رو از شما بر می داره و باید صبر بکنید که اوکی بشه، یعنی که کامل انجام بشه، چون فعلا داره میچرخه، ممکنه شبکه شلوغ باشه. بعد دوباره برگردید داخل کیف پول، اینجا یه چکینگ میاد، اینجا حالت چکینگ میاد. حالا احتمالا مثلا 10 دقیقه دیگه میاد چک کن و این قسمت تیک آبیش هم برای شما فعال خواهد شد. پس بنابراین دوستان سعی کنید اول اینکه کیف پولی رو بهش اتصال بدید که بیشتر از 1 تن توش نداشته باشید، چون خب بالاخره بحث ایردراپه و به هر ایردراپی، کلا ایردراپ ها غیر قابل اعتمادن. حالا چه
این همه حمایت توش باشه، انقدر ممکنه خودشون رو موجه نشون بدن که تو آخرین لحظات یهو بزنن زیر همه. بنابراین شما فکر کنید 25 میلیون کاربر نفر 1 تن بزنن چقدر پول میشه و این میتونه عدد خیلی بزرگی بشه. بنابراین میتونه بسیار وسوسه انگیز باشه و ایردراپ کلا جمع بکنه بره اصلا. بنابراین سعی کنید که خب اگر به عنوان ترانزکشن هست خب فبا خیلی هم خوب ما ایردراپمون رو دریافت میکنیم 50%ش رو، اگر نه که احتمال داره خب خیلی خطری باشه و وسوسه انگیز باشه. پس سعی کنید که خب دوستان همونجوری که میبینید اینجا دانش اومد. بعد 10 دقیقه ما 3 تا کار رو با هم دیگه انجام دادیم. فقط شما هم حواستون باشه حتما کیف پولی رو اتصال بدید که بیشتر از نیم تن توش نباشه. ظاهرا نیم تن بیشتر نیاز نداره. من همون نیم تن رو ریخته بودم تو کیف پولی که مربوط میشه به اتصال ایردراپ ها. سعی کنید کلا از کیف پول استفاده بکنید که مختص همین کار هست و همونجوری که بهتون گفتم شما فکر کنید نیم تن 25 میلیون کاربر، نصفشون هم اگه بیان این کارو بکنن یه پول هنگفتی میشه و بسیار وسوسه انگیز خواهد بود که اصلا بدون اینکه ترانزکشنی انجام بشه. این نکته خیلی مهمه. بدون اینکه ترانزکشنی انجام بشه و ترانزکشن فی اتفاق بیفته داره پیشاپیش این پول رو میگیره. یه مقدار خطرناک هست چون ممکنه وسوسه انگیز باشه براشون و پول رو بردارن برن. بنابراین این دیگه دست خودتونه، اما ریسک به ریواردش میارزه که شما نیم تن پرداخت بکنید. خودش گفته حداقل 1 تن به همه میدم، حداقل ریسک به ریوارد 1 به 1 و دیگه اونایی که همین امروز هم ثبت نام کرده باشن دارن دیگه، نیم تن شما برگرده. اگر که اصلا هیچ اتفاقی هم نفته شما چیز خیلی خاصی رو از دست ندادید و نیم تنه، به شرطی که از کیف پولی استفاده بکنید که توش فقط همون نیم تن رو داشته باشید و بیش از اون عقلانی نخواهد بود که از کیف پولی استفاده بکنید که کیف پول اصلیتون هست. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید واقع شده باشه. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. اگه کاربر جدید دنیای ارز دیجیتال هستی، پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال میتونه هم شما رو با کلاهبرداری‌های دنیای ارز دیجیتال آشنا بکنه و هم ابزاری که نیاز دارید برای کار کردن تو این حوزه به شما معرفی میکنه و هم روش‌های کسب درآمد دلاری بسیار بسیار تضمینی و قرار با هم دیگه روش کار بکنیم و این ایردراپ ها که خیلی توش تضمینی نیست، در کنار اینا ایردراپ هایی و فعالیت هایی رو با هم دیگه یاد بگیریم که توش تضمین کسب درآمد دلاری خواهد داشت. روز خوش، روزگارتون طلایی.